امام عسکری دومین امامی است که در سن کم به شهادت رسید. اول امام جواد 25 ساله، دوم امام عسکری است 28 ساله. ایشون خب 11مین امامه. همه میدونستن پدر بزرگوار آخرین حجت و وصی خداست. لذا یکی از بخش‌های برجسته زندگی امام عسکری نهادینه کردن تفکر مهدویته. اینی که مردم رو با تفکر مهدویت و با امام زمان آشنا کنه. میدونید ایشون بیشتر عمرش رو در سامرا حالت کنترل و تبعید داشته. فوق العاده تحت نظر بود که نذارن خلاصه حجت ابن حسن ارواح و نافدا متولد بشه، یا اگه متولد شده مانع بشن. به همین جهت امام یکی از کارهای عمده‌اش این بود که امام زمان ارواح و نافدا رو حفاظت کنن، از طرفی به شیعیانشون نشون بدن ایشان رو. احمد ابن اسحاق قمی میگه من رفتم خدمت امام عسکری، همینطور که با آقا صحبت میکردم، یه آقازاده 2-3 ساله‌ای هم نشسته اونجا، فرمود به ایشون سلام کنید، این حجت خدا بعد از منه، این وصی منه. امام خصوصی به افراد ایشون رو نشون میداد و این یه نکته مهمی تو زندگی امام عسکری علیه السلام است.